مثل اینکه اینجا نیست. سلام علیکم. خسته نباشید. خوبین؟ سلامت. رفته بودین پیش آقای کشاورز همسرشون درسته؟ آقای مرد دوشو زلم رای واسه رفت و همون رو تشو. بهترین کار کردی جمیل خانم. به خودن کار داشت باشه انجام دادم ممنونم. کار خیلی خوبی انجام دادی. خیلی وقت اومد آقای مرد. منم یه نیم ساعتی میش اومدم اینجا، شما رو پیدا نکردم. حد زدم گفتم الان داخل باغید. دیگه منتظر موندن تا بیاید. بخش ممنون. من چه منتظر هستم. خواهش میکنم. حقیقتش منم رفتم داخل روستا دیروز همراه اسماعیل. رفتیم داخل روستا با یعیان صحبت کردیم. مثل اینکه این اتفاقی که افتاده خیلی روی یحیی و اون پسراموتون و بقیه تأثیر گذاشته. یحیی هم تصمیم گرفته گفته فعلا از روستا خارج نمیشه، چون میترسی که کسی بهش شک کنه. تا چند وقت دیگه، چند روز دیگه. یعنی به خاطر این موضوع دیگه نیرم یا یه موجوده؟ نه به خاطر همین موضوع. میگه میترسم از روستا خارج بشم و فامیلام بهم شک کنن. اینطوری هم به نفع مو هم بابیش تمنه یه تصمیم میگیره. اسماعیل هم باش صحبت کرد که از کاری که میخواد انجام بده منصرف نشه. یعنی من قبول کرده. تنها مشکلی که ما داریم جمیل خانم اینه که اینجا به شما سخت میگذره. طوری نه آقای مرد. خیلی سختی دیگه نم پشت سر گذاشت، ولی بازم مسیر ادامه داره. امیدوارم از این به بعد مسیر مو آسونا بود. امیدوارم. ممنون. من چرم روستا هم خاطر من اخبار روستا نیاری. بازم باید بیشتر مراقب بود. شاید یا از دوباره یه نقشه ده بچش بعد از این ماجرا شاید انصا پشیمون بود. باشه حتما. ممنون. خواهش میکنم. فکر ندادم نفهمه سیلت فوت زد شدی. فعلا که نفهمیدین جمیل خانم. هر چیزی باشه به مرور زمان مشخص میشه. نگران نباشید. حالا به نظرتون جمیل خانم این اتفاقی که افتاده افراد خان و بقیه به دختراموتون صدمه میزنن نمیزنن طبق این سنت‌های قدیمی که دارن؟ 100% شای نکن. خان الان یه بهونه دستش چی حدیزن اذیت کنه بفهمه بقیه باید گردن روستا این کار اشتباهی. آخر با هرچه با فامیل خوش ازدواج کنه. الان امیدوارم هیچ بلای سرش نیاره. چون بدبختی همه سختی کشی به بچه فلت زیان داره. کاشی هیچیش نگون. اینقدر امیدوار بیریم که
مسیر موه بیشتری بوده حالا حضرت چه مار بی بازم مردم بیشتری ترسن زبونل بیشتری ترسن جمیله خانم یه نفر داره میاد. مده اصلا حواس من نیستی چی دارم اینگاه سارای خبر خیلی وقت نیرمدی حالت خوبه؟ حالت خوبه؟ قربونت سلامتی خبر سکنی؟ بیشتر خبر دینت نیست نه هم هنای آما دست در نکنه ممنون بعد از این مدت خیلی دلم بیام دوباره روی اجیر افتاد بیو ممنون من میتونم تو زحمت کشی سارا خیلی ممنون شکنی بو اخت از خالی اومد دست دست در رای نکنه. نیستیم اومد ممنون خاصه تما بیشی پیاده نه کمی نه چه خاصه بعدی من اوگرم سنت تو میگه پایید سنه سنه بیا تا یه دیوان او بگه کودره سواه شردی سمینت سواه بیره لكن آمن خانم اذیت چردنه دریان سنه نه سارا یه اتفاق افتاد چه اتفاقی خیلیون کلان کلبن خراب چردینه دریان سنه لحظه واسه این اینترنت بفرسته زادرش باغبونه لنجله سیچه پرنده لنجله دیر کنه ما باغل شو ساسه داری زادی او تک سیما بگو دریان سنه سارا اول بیتا هیچی خوشحاله بیرون میتیم واقعا دنا امیدا بیرون بیت مدت حالت چی دیرم بادم روزل گذشته برگشتم ممنون چوم نه ابو فراموشت کنم ما همش به فکر تنیم چه سکنیم سید سه شيء که کاری کنیم چه توی تیال نزار پیدا کنیم به مشکلات نزار پیدا کنیم ممنونم همش به فکر تنیم بس چون من دوباره بیشتر جرانی زیاد آبی هیچ ورزشی هیچ دریه هیچ تنظیم نشنان انگار نیست توش هستن دونم کارم فاطمه مواظب باش سارا خانم این قسمت کاملا شکسته. میبینی که لحیتش نواسان خیلی دونم کارم فاطمه بدبخت لودم جمیله نخدونم ای کارمو فاطمه همه تینه لو دای کارمو خش به اویش و همون دوی خون تینه لو دای چی تینه وابی اومه کلبته تینه خراب چرد نه یانسی توزی دان سارا نه دونم مطمئنه و همین کارم میخشه هرچی گفتم با این لبو مدرسه اینا نیا ابو اله چی قضاوت کنی نه یا ولی چه میده
در خراب آبو ببین کار یکیه کارمو فاطمه لو شده لو تنه لو داستی یمو آمد خان و من نیتسن چردم یا وش اعتماد بس هلا اونتونه فاطمه لا مورنه نه تتبیل نیکنه بره کار فاطمه نبیستان استوری گوی چه کارش نیست چون اتفاق امیر تخم افتاد استو زیان سنه الان سیتی گفتن هندونه نخواش کنیم هندونه نیخواه قاش کنیم ما وزم استیخو امو قیلی باش بسال کنیم نیخواه قاشش کنیم دست در نکنیم تو چه ذهنمه درگیر دونه کارمو فاطمه سارا ایرو خیلی بارون زد خیلی اتفاق بدی هم افتاد ولی کار فاطمه نیست بارون چیزی ها بالاش جلو جر نراش سی بارون سیتی بعدش خیلی بارون زد و درن خرابابی کار فاطمه نیست اما چند روز پیش خیلی بارون سخت زد درکی خیلی اوچ دیبی خوش اومده بگیر من خیلی زل درافی فکر کردم اول یه آدمی یه چی اومده زل دران چی به دیستان تا داری ولی بازم شی دارم و فاطمه یا او اعتمادش کن خبر اسماعیل ناری نوم ایرو چه من اتفاق افتاد خواستم اومه رو چند روز هر چی زنش بزنم جا من نیره خبرش نارم گفتم شاید نمید بخیر دست داری اتفاق بدی افتاد سار چه اتفاقی؟ لا انت بخميره انت بخطاسي بس النسوين برام برنامج زينة صابة بس نعلق فنكن نمیره که دیوسی من بگو چرا بده دایان چنه اما این اول برنامج زينة صابة بیام داشتم خرابی بود اما هم بس ساکت بشی تعمل بیا باش آیا استکنام یه زیانی هست زمینه ایر آشفته کرده ایتون خرابه در چنده هیچ اسماعیل امیره جواب هم میده دونم یه اتفاق اسماعیل افتاد نیخوان سیمه بکن کارمو فاطمه ایزان لو داه اسماعیل لو داه دونم خود چی بیرون استم نومه هاکوره زیانی هست خونی خواسته میده بیسونم چه خبره من یه اتفاقی پیش رو میخواستم یه بلای سر اسماعیل اومده برو زمین خیامه نامه
جمیل بیا سیم بگو میوه نخردی؟ خردم اندازه خرد بیا من سن دایا نیخه سیمی بگوی سرای چی نیست؟ دای نگرانی نیست بتایی نه تسیمی بگو نه دایا سنه یه چیه که تو نیخه سیمی بگوی تشکر توی نیخواد تشکر بیارو تشکر این مهمتر سیمو کاملا سما بیره بیارو حتی میمونی بعد از مدت ها میتیمون ایچن بخوا بعد پذیرای نکن نیخواد درست کنی هیچ فقط نگرانم ای تو جت نبینم کل بیت سنه نه یه چی پیش اومده نیخوای سیمو بگوی زریم کل بین خود رسید گفتم بارون زید ایرون ایچی راش مسره بارون زید خراب میشن خراب شد دای نگرانی نیست نه اتفاقی سی اسماعیل استاد نیخوای سیمو نه چه اتفاقی بینام کلن یه زوریه انگار استراب داری ناراحتی بیا بشی بیا هر چیزی که سیم بگوی زمیدم پیش دوران پیش زار رفته الی او چیل که من پیش تنه نیسته بشی بیا خودم بیا بشی میرم سیم بگو زیان سیم هر چی بگوی سارا چطوری سید بگم سوال کاغل بدتری افتاد الان شاید اصلا روستا و هم ریزسی همه مشکلا بود همه درگیر همه اتفاقا بود این چند مدت خیلی اومده تو اصلا نمیدونم بیا نه واسه همه نومه سوال بیده چه اتفاقی افتاد زمیده سوال بیده چه دقیقه ناراحتی نجری زمیله تسلیمی بگو سوال بیده سوال بیده زمیله زریان سنه نجرانم نکن سارا اتفاقی سی اسماعیل نافتاده پس چه سوال اسماعیل هم بیده درگیر همه زریانه سوال بیده پس قریبی چه بای یا یوم مکر آمون یوم اونه تو آها نو اسمش صدای زیرن یا نه اسمش احمد بی خب یه بار دیگه هم یه بار هم جای موسیقی گفتم رو ساز سر رحمه جلو خب دریس بای آموی مجدبا همی چه میره دریم ها هم و روستا فرار کردن خیلی دنبال شو بیرن نزدیک یه سال بیشتره الان یه اتفاق بدی سیش افتاد سوال بیده سارا دوش اسماعیل هم میره سیم گو یه عکسی و نشون دا عکس آموی مجدبا بی که نونم بر اثر چه سانه ای معلوم نی کشتن شه خان اتفاقی سیش پیش اومده چیزی بلانه و سرشه ورده نمعلومه اصلا نمعلومه یا خدا کشتن شه یه خانه راحت بود آروم بود نگران نبود ناراحت نبود الان ما زونه به روستا فرار کردیم چی را ادامه داشته بود در حالی که یه چی به موچه می بود الان خدای جون چه بلایی به سری اومد نونو چه بلایی رو به سر دور آمو میاره یه بچه فلزی داره ایجرنش مزازات شکنه چه شکنه خدا اونو میگویسه ولی میخواخت ناراحت که همه سی درستی بود الان وزا که همه چیه درسا بود هی بدتری بود هی اتفاق بدتری افته واقعا خیلی ناراحت ها بیدم 13 ایام الا اسماعیل هم در گیره می موضوعی خانه فرستاشون روستا چیزی خاک سپاری شو مراسم و چیلش هم فرستاشو بی همون رو
ترجیح همین موضوع چی گویی جواب نیره گوشیش یا نیامونه تو نمیدونه لطفا واقعا ناراحت بودم. سارا تخنیریش درست اول هم مثل بقیه مخالف بشی با همین رسم الان 20 سنه تر با مجتبی خیلی مخالفتش ولی بعدش فهمه هیچی میکارل نی واقعا هر جوانی آرزو داره دوست داره زندگی مستقل خوش تشکیل بره با آرزو خوش بعدش که من مجتبی و زینب چی بس آخرش هم امیدوارم اومدی هم و روستا فرار چیدن رفتن ولی بازم اذیت شو شد همه نخه اذیتی کنه هرچه و روستا فرار کنه آخر کاری کنه چه برگردم روستا واقعا یه دست خیلی بده. الانم یه اتفاق بد افتاسیش آخش جوابی ظلمه بری نمیده ناراحت نمید واقعا خواهمت کرده ناراحت همسی شد کاری به دستم برمیارم چه انجام بدم همسی شد این ناراحتی که درد چی کنه سارا ازمو اولش دالا هر اتفاقش افتاد کنارم بید با هم دردی شدی دل دارنده واقعا این مسیر بیشتر تلاش من مجبور تر من از کاری چردم وظیفم بی و هم ناخون که مجبور هر کاری چردم وظیفم کنم نمیده هیچ کاری رو دست رو برمیاده میخواید سن ناراحت بود الان از این طرف نگرانتونم پایی جای البایی گونه به این کلبه نیتایی رو زندگی کنیم سخت سید سختیش هم حسه ولی چی کنم اما تو چه خیلی گو باید تحمل کنم این مسیر ادامه داره امیر توقف نبود ولی بازم هر سی کاری بقیه نجرانم هر کاری بون راه خوش داره میخوانه نگرانم بالاخره همون زبونه لمه امیدی به روستا فراری کنه این مسیر بیشتر آبون نمی بود نگرانی هم دونم بزاید ولی من بیشتر نگرانتونم دوباره ترسان دوین و فاطمه اینو یه کاری کنه حالیم یه کاری کنه سیت برابو اونو همه کار بشو بریا یا او اعتمادشو کنه منتراسی ما هم باید چشم گوشمونه باز کنیم سری موضوع اصلی زندگی همینه به باید هم بش چنار جیری کنم بش دیرا بود درست یه قمیه باش چناری هم ولی بچه کنم موضوع اصلی زندگی که من نباید فراموش کنم تخلیه چیری چشم در دل چیری چشم نباید امیر خاتمه پیدا کنم بلا شاید با اومدن یا به روستاشا بهتر بود من هر چی بود هر مشکلی بود یه راه حلی داره الان مثلا اسماعیل بام جبزه با یک جبزه نمی چی کنه آقا یا بیا و روستای ما سیت بهتری بود اصلا در ربطی ناره با عامل خان در عامل خان در کاریش ناره چی بخوام یا مشکل درست کنه سیتو انشالله همیطور را بود چی بود دخل یا بیام روستاشا دسترسی خان کمتر آبو مسترش خان در واسطه این نیست که اونو بگی یا کنه تو زندگی کنه تو بره دسترسی کمتری بود من اینه گم اول اینجران بیام گفتم نه یا نباید بیام نو روستا ولی ایسی چی بینو اسماعیل یه تو جسمی توضیح داد به نظر من بهتره که همین بیام روستای ما یه زمین یه چیزیش جور کنیم همون باز حالا تر حواس به رفتار چوب شاید اصلا جای من پیدا کرده بود نخوان بود شاید دیر من در نظر گرفته بود
اصلا این موضوع لنا با فراموش کنی. همه چی ممکنه بالاخره باید مراقب همه چی بود. زمینه یه هم با زنگ زیام اسماعیل جوابم نداد. الان که دیگو خیال اون را تابی سالمه، هیچ اتفاقی پیش نمید. نیم دوی مینه خواستم این زنگش بزنم بگم دوی مینه خواستم برم زمین سیایا بسونم بجوره بدین زمین که یایا بیا بسون. خواستم این زیایا نستیش بگم در بازم خون زنگش زنم. اگر جوابم دا دخمشی اگه جوابم نداد بالاخره اگر اومدی تو همش بگو. زمین زاسن؟ ای بدین زمینی گردنسش. حالا کاری چه باید واب طوری بهتره شاد یا سر عقل بیا. حالا اسماعیل خه دوشه میری بی نون سمنده جزی تربیه همون دوشی دیریش رو چی گفت؟ دوش نیترستم بیا، یه مشکلی بی نیترستم بیا. امروز اومم هم نار هم دونو یا سر تیزنه. اگه هم جوابم داخل خمشی گم. ولی اگه اومدی تو هم همش بگو. باشه با این موضوع نباشی کن اگر اومد. من بگویم بدین زمینی گردن سیایا. حالا من همراه تو میام داخل روستا که ببینم مثلا چجوریه، چیکار میخوان انجام بدن تا اسماعیل خودشونو برسونن. به هر حال باشون تماس میگیم، یا جواب میدن یا میاد اینجا جمیل خانم بهشون میگه. باشه طوری بهتره اگر قاطی مردار بود بیشتر من جریان قراری گرفت. تو بهتره ها. ما باید مطمئن بشیم که یحیی از روستا خارج میشه، از روستای جلاله. اینجوری نفوذ خان کمتر میشه، ما به هدفمون نزدیکتر میشیم. بهتر اینجوری. تو درست تره به نظر ما، همین تو بهتره. راه حل خوبیه. سارا تبره میشی خب باید بلنده ما نوازی بمونه یک کار نکنیم دوباره مشکل ها بود. ببره؟ حاضر خود بود ایران جای زندگی نیست، بمونه یک کاری نکنیم سیب که جای بهتری بزور سیب. حاضر خود بود، هر طوری بود حاضر خود. شاید نیست میره امور تی من باقی موری خوش. خب خوبه تو بهتری، تو هم بیش کمتر نگرانم سیب. حاضر خود سارا به سلامت این جریانم ناراحت نبود به اتفاقی که افتاد. سلامت دست در نکنه. مواظب خود بود سارا و الان این مسیر من خیلی خود دونی دست نایم و همه تو ممنون و تو اسماعیل شکنی هیچ کار خاصی انجام نده. خب فعلا خدا حافظ. مواظب خود. برای سلامت ممنون.